علی هستم و باید به شما بگم خوش اومدید به اولین سری ویدیوهای آموزش هلدینگ پرشین بولز. خب بچه ها، امروز ما میخوایم بریم پروژه گرس رو نودش رو ران کنیم، ولتش رو وریفای کنیم و نحوه نصب ولت مد نظرش هم با هم دیگه اوکی بکنیم. خب بریم بدون فوت وقت سر آموزش. ببینید بچه ها، پروژه گرس برای اون دسته از دوستانی که نمیدونن کاربردش چیه، پروژه گرس میاد 3/10 از پهنای باند و ترافیک که به سیستم ما وارد میشه رو میگیره و به صورت پک هایی به شرکت های ارائه دهنده هوش مصنوعی اینا رو میفروشه و در عوض به ما پوینت میده تا زمانی که حالا ایردراپش برسه. خب برای بحث وریفای کردن ولتمون که از ما خواسته شده، ببینید میرید تو بخش ریوارد و وریفای ولت آدرس رو روش باید کلیک کنید. قبل از اون شما باید ولت فانتوم رو نصب کنید. وارد وبسایت phantom.app/download میشید، لینکش هم حالا زیر ویدیو میذارم. شما رو ریدایرکت میکنه به اکستنشن فانتوم. زمانی که اکستنشن فانتوم رو نصب کردین، خودش اتوماتیک شما رو به یه صفحه جدید برمیگردونه. کانکت نیو ولت رو میزنید، یه پسوردی ست میکنید. مثلا من یه پسوردی ست میکنم. خب پسوردم من ست کردم، با پالیسیش تیک پالیسیش رو میزنیم و کانتینیو رو میزنیم. خب یه 12 کلمه رو به ما میده. اوکی، ما اینا رو دیدیم. کانتینیو استارت. خب کجا میره؟ اینو پین میکنیم، ولت فانتوم ما میاد. بعد شما میاد چیکار میکنید؟ یه مقدار پول دیپازیت میکنید به ولت فانتومتون. خب به این آدرس سولانا توجه کنید، یعنی سولانا رو باید واریز کنید به کیف پول فانتومتون. زمانی که این کار رو کردین، شما باید چیکار کنید؟ بیاید اینجا یه گزینه واسه شما میاره، کانکت ولت رو اینجا کانکت میکنید. بعد یک صفحه واسه شما میاره که باید پالیسیش رو تایید بکنید. زمانی که تایید کردید، از شما میخواد که یک مقدار تراکنش رو ایجاد بکنید که بتونه آدرس ولت شما رو وریفای بکنه. زمانی که این کارو کردین، وریفایتون انجام شد، همه چی به صورت اتوماتیکه، یعنی اکستنشن خودش اتوماتیک باز میشه و کارا رو انجام میدید. زمانی که این کار کردید، وریفای ولتتون تموم شده، یه دونه ایمیل برمیگردونه به آدرسی که قبلا از طریق اون ایمیلتون رو وریفای کردید. اونجا هم یه دونه تایید میدید و وریفای ولتتون تموم میشه. حالا بریم سراغ بحث نودران کردن. میایم تو بخش استور. زمانی که میایم تو بخش استور، یه نمونه پوینت جمع کردنش اینه که اکستنشن رو شما نصب کنید و یه ریوارد 1x نسبت به پوینت هاتون بگیرید. ولی یه روش دیگه هست، 1.5x 1.25x به شما ریوارد میده. تو دانلود کلیک میکنید و رو بحث دانلود که میرید، من خودم از نرم افزار ویندوز استفاده میکنم، سیستم عامل ویندوز. میتونید از مک و لینوکس هم استفاده کنید، ولی خب من با ویندوز راحت ترم. زمانی که شما اینو نصب کردید، یه فایل واسهتون دانلود میکنه. فایل رو که دانلود کردید و زمانی که اکستنشن شما داره نصب میشه، شما رو ریدایرکت میکنه به این صفحه که دستورالعمل نصب نود رو با شما تو سیستم عامل های لینوکس و ویندوز و مک توضیح داده. حالا من رو سیستم عامل ویندوز میخوایم این کار رو انجام بدم. زمانی که فولدر شما نصب شد، یعنی اون فایلی که ما داشتیم، میره تو بخش دانلود های ما و یه پوشه به اسم گرس کامیونیتی نود ویندوز رو به شما میده. این پوشه رو اکسترکت میکنید. زمانی که اکسترکت کردید، وارد پوشه میشید، گرس کانفیگ رو میزنید و تا عملیات نصب نود انجام بشه. خب میبینید که کانفیگ انجام شد، سکسسفولی بود و میتونیم یه دونه اینتر بزنیم که کار نود تمام بشه. خب در مرحله بعدی ما باید بیایم روی سرچ بار و این کلمه رو سرچ بکنیم. زمانی که این کلمه رو سرچ کردیم، شما رو برمیگردونه به این صفحه و حالا طبق همین مسیری که دارم میرم، شما هم برید ببینید، چک کنید آیا اون فایل مد نظر هست یا نه. تو بخش پوشه پالیسی براوزرها. خب از مرورگر اج که بخوایم استفاده کنیم، ببینید باید این فایل توی هر سه تا یا هر چند تا مرورگری که دارید،
مثلا کروم اکستنشن، این باید دوباره همین فایل اینجا هست و از اکستنشن مایکروسافت که بخوایم استفاده کنیم، مرورگر مایکروسافت بخوایم استفاده بکنیم، باز همین فایل اینجا هست. خب زمانی که این کار کردیم ما باید مرورگر رو باز بکنیم، همون مرورگری که میخوایم باهاش کار کنیم. من خودم از مرورگر کروم استفاده میکنم. شما باید بیای تو بخش پالیسی مرورگر، مثلا از کروم /2 پالیسی رو سرچ بکنی که شما ریدایرکت کنه به این صفحه. خب میبینید که ریدایرکت شد. فقط قبلش ببینید شما این نوشته رو ندارید، شما باید این ریلود پالیسی رو بزنید که این اد بشه به صورت اتوماتیک. زمانی که این کار کردید حالا شما باید بیای اکستنشن مربوط به نود رو نصب کنید. منیج اکستنشن رو میزنید، توجه کنید که باید رو حالت دیولوب مود باشه. این اکستنشن رو دراگ اند درا میکنید تا اکستنشن به صورت اتوماتیک نصب بشه. حالا من اینو حذف میکنم، اکستنشن رو میندازم اینجا، اد تو اکستنشن رو میزنم که مراحل نصبش هم با هم دیگه ببینیم. زمانی که اتوماتیک نصب میشه، حالا اکستنشن رو باز میکنیم. از ما میخواد که لاگین کنیم به حساب کاربری که داریم. زمانی که این کارو کردیم لاگین میکنیم. زمانی که یوزر پس رو وارد کردیم و لاگین کردیم داخل اکانت خودمون، میریم دوباره داخل اکستنشن و اکستنشن رو باز میکنیم. باید نوشته شده باشه که grass is connected و نتورک کوالیتی ما باید بالای 0% باشه و اگر 0 رو به ما نشون بده یعنی آی پی ما دچار مشکل هست. می‌بینید که grass is connected و نود ما به صورت کامل متصل شده. یه خبر دیگه هم که هست این که grass چپتر 7 هم داره، پس میتونید به راحتی 100 ساعت تایمی که باید رد کنید رو تیکش رو بزنید و 100 ساعت میتونید به راحتی پر کنید. برای اون دسته دوستانی که هنوز وارد پروژه نشدن و به نظر میتونه ریوارد خوبی رو بده نسبت به پوینتی که داریم. این هم یه نکته. خب دوستان اگر نظری پیشنهادی داشتید حتما کامنت کنید و یادتون نره که کانال رو ساب کنید. ویدیوهای بعدی کانال رو از دست ندید، قرار اتفاقهای خیلی بزرگی بیفته. تا دیداری دیگر، بدرود.